پسران احمد ضیا مسعود از اروپا و آمریکا و ترکیه و دبی، عطا محمد نور با دختران و پسرانش از دبی و ابوظبی و ترکیه و امرالله صالح با فرزندانش، سیاف با فرزندانش، خودشان و فرزندانشان سلاح به دست بگیرن و در کوههای پنجشیر برن بگن که ما بر علیه طالبان جهاد میکنیم، در صف آنها خواهد ایستاد، من خواهم بود. اما چرا اینقدر با یقین دارم این حرف رو میزنم که اینها نخواهند کرد این چیز رو؟ چون اینا یک مشت خائن، یک مشت وطن فروش، یک مشت دزد، یک مشت انسانهای بی حیثیتی هستن که وطن، دین براشون اصلا مهم نیست. خودشان با فرزندانشون در کشورهای خارجی در ناز و نعمت و عیش و عشرت زندگی میکنن، به اولاد غریب و بیچاره در پنجشیر میگن که تو بلند شو مقاومت.